تیم تحقیقاتی خیمه آنها را در حال پیدا کرد که از داخل پاره شده بود. قسم معلوم می شد که کوهنوردان از ترس زیاد خیمه را پاره کرده و فرار کردند. آثار پا هم پیدا شد که با پالوچ و با بود بر روی برف رفته بودند. کمره عکاسی کوهنوردان نیز شامل بعضی از عکس‌های عجیب و غریب بود، اما با وجود همین سرنخ‌ها و عکس‌ها این قضیه به مدت 65 سال حل نشده باقی مانده است. این از داستان کوه مرگ این حادثه را به نام حادثه دیاتلوف پاس نیز یاد می‌کنند. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باور کن. در صبح روز 23 جنوری سال 1959 یک تیم کوهنوردی 10 نفری سوار قطار شدند و به طرف سلسله کوههای یورال در سایبریا حرکت کردند. در این گروه 8 پسر و 2 دختر شامل بودند. رهبری این گروه را ایگور دیاتلوف به عهده داشت. اینها یک دفترچه ثبت را با خود نگه داشته بودند تا خبرهای روزمره را در آن بنویسند. اولین نوشته از ایگور در آن است که در قطار نوشته بود که ترجمه آن است: من نمیدانم چه چیزهای در این سفر منتظر ما هست، چه چیزها را کشف خواهیم کرد. با مدت چند روز این گروه در قطار، باز، تراک و اسب و در اخیر پیاده به همراه اسکی خود به سفر ادامه دادند. در 28 جنوری وضع یک کوهنورد به نام یوری یودین خراب به نظر می رسید و تصمیم گرفت دوباره برگردد، در حالی که 9 کوهنورد دیگر به سفر ادامه دادند. این عکس ها از زمانی است که یوری با دوستان خود خداحافظی میکرد، اما کی میدانست که این آخرین دیدار آنها است. تیم 9 نفری به سفر خود ادامه داد و با استفاده از دفترچه ثبت و کامera تمام این سفر را ثبت میکردند. طبق عکس ها و دفترچه ثبت تا به این دم همه چیز نرمال به نظر می رسد. در اول فبروری به یک کوه رسیدند که مردم محل به آن کوه مرگ میگویند. آنها تمام روز را صرف بالا شدن بالای کوه کردند و بالاخره در نزدیکی های قسمت بالایی کوه کمپ کردند. این چند عکس از آخرین عکس هایی است که از کامera دریافت شده است. در دفترچه ثبت آخرین وارده‌ای که صورت گرفته ترجمه اش این است: دور از منازل انسان ها همراه با بادهای تیز کوهستانی، اینقدر احساس آرامش کردن غیر قابل تصور است. تا این دم هر چیزی که شده در دفترچه ثبت آنها موجود است، اما بعد از این چی شد به هیچ کس معلوم نبود. از این ماجراجویی 16 روز گذشته بود. آنها به دوستان و خانواده های خود گفته بودند که پایین می آییم و از طریق تلگراف از سلامتی خود اطلاع رسانی می کنیم. دوستان و خانواده ها خیلی نگران شده بودند، زیرا بالای 16 روز که وعده داده بودند نیز 15 روز گذشته بود. نه کدام خبری از رهبر گروه و یا هم اعضای دیگر گروه بودند. بالاخره در 26 فبروری یک گروه داوطلب در جستجوی کمپ این کوهنوردان گم شده کامیاب شدند. زمانی که وضعیت کمپ را دیدند، همه به این فکر شدند که حتما در این کمپ کدام حادثه وحشتناک رخ داده است. خیمه در زیر کوله برف آمده بود و تمام وسایل کوهنوردان در آن صحیح و سالم موجود بود، اما خیمه از داخل توسط چاقو پاره شده بود. قسم معلوم می شد که در داخل خیمه چیز غیر مترقبه رخ داده است که مجبور شدند از خیمه فرار کنند. روز بعد عملیات جستجوی کوهنوردان گم شده آغاز شد. در نزدیکی های کمپ آثار پا دیده می شد که به طرف پایین کوه رفته است. این آثار پا بعض پالوچ و بعض با بود بودند. برایتان باید گفت زمانی که در حالت خونسردی قدم زده می شود، قدم ها خیلی کوتاه می باشد که همین قسم آثار پا و قدم ها نیز در اینجا موجود بود. آثار قدم ها تا 500 متر موجود بود، اما بعد از او کدام جای گم شدند. شاید بارش برف آنها را پت کرده باشد. تیم تحقیقاتی در مسیر همان رد پاها ادامه داد تا اینکه به یک درخت دیودار رسیدند. در اینجا یک آتش خاموش شده و اجساد یوری کریوانشینکو و یوری دوروشینکو را پیدا کردند. جستجوی اجساد این 9 نفر مدت 2 ماه را در بر گرفت. جسد 2 کوهنورد اول کالای زیاد نداشت، نه جاکت، پتلون، دستکش، کلاه، بود و نه او قسم چیزی که در این هوای سرد پوشیده می شود. اینها فقط یک پیراهن نازک و زیرپوشی بر تن داشتند. زمانی که به آرشیف هوا مراجعه کردند، زمان مرگ اینها هوا خیلی سرد به -30 درجه سانتیگراد می رسید، اما لباس های آنها قسمی بود که هوا مثبت 30 درجه باشد. اما این قسم چرا بود؟ از درخت نزدیک نیز بعضی چیزها به دست آمد، قسمی که شاخه هایش تا 5 متر اطراف آنها پراکنده بود. از این معلوم می شد که اینها برای نجات جان خود بالا این درخت بالا شدند. 3 جسد دیگر کوهنوردان نیز از زیر برف نزدیکی درخت دیودار و خیمه پیدا شد.
اینها نسبت به 2 نفر قبل کم کالای گرم پوشیده بودند، اما اینها نیز بوت و دستکش نپوشیده بودند. مسیر 3 نفر به طرف خیمه ایشان بود. قسمی که از جنگل به طرف خیمه می رفتند که نارسیده به خیمه همت خود را از دست دادند. در بدن اینها نیز آثار زخم دیده می شد، اما دکتران علت مرگ این 5 نفر را هایپوترمیا گفتند. یعنی او حالت گفته می شود که بعد از سپری شدن زمان زیاد در سردی تمام گرمایش بدن از بین می رود. جسد 4 کوهنورد دیگر از یک چقوری در جنگل پیدا شد. موقعیت دقیق این اجساد 75 متر از درخت دیودار و مسیر برعکس بود. از این 4 نفر 3 نفر آن خیلی زخم‌های شدید داشتند. سر یکی و قبرغه‌های 2 تای دیگر شکسته شده بود. دکتران به این نظر هستند که این قسم زخم‌ها را انسان و حیوان انجام داده نمی‌تواند. آنها بر این باور هستند که اینها از یک بلندی افتادند. ذکر حیوان در اینجا به این خاطر شد که چشم‌های 2 نفر و زبان این دختر غایب شده بود. از صحنه جرم لباس‌های هم پیدا شد که بالای آنها آثار مواد رادیواکتیو موجود بود. در اول تیم تحقیقاتی به این نظر بودند که شاید کسی اینها را به قتل رسانده است، اما در 28 می این پرونده جرمی را بسته کردند، زیرا هیچ ثبوت موثق نیافتند که کسی اینها را به قتل رسانده است و یا هم اینها در بین خود درگیر شدند. اما آخر بالای این 9 نفر چی شده بود؟ دروازه خیمه را رها کرده، آن را پاره کرده، از آن خارج شدند. چی پیام دارد؟ چه قسم حالت اضطراری پیش آمده که همگی خیمه را پاره کرده و فرار کردند؟ اما هر حالت اضطراری که بود، زمانی که از خیمه برآمدند از بین رفته است، چون آثار قدم‌های اینها در حالت فرار نیست، بلکه در حال قدم زدن در حالت عادی است. یعنی هر مشکل که در خیمه بود او حل شده و به خاطر جمع به حرکت ادامه دادند. طبق راپور رسمی علت مرگ 6 تن هایپوترمیا گفته شده است، اما حالت ظاهری آنها را دیده خیلی مشکل بود کسی قناعت کند که از سردی زیاد مرده باشند. این قضیه تا این دم بین المللی شده بود. مردم به حمایت از قربانیان با خانواده هایشان یک جا بر ضد نظریه هایپوترمیای شوروی سابق آواز بلند کردند. آنها به این نظر بودند که شوروی از دلیل اصلی مرگ آنها چشم پوشی کرده و آنها را پنهان کرده است. او هم زمانی که از کالای نفر آنها مواد رادیواکتیو پیدا شد، توجه همه به طرف تست اتمی جلب شد. این زمان جنگ سرد بین امریکا و شوروی بود. امریکا چند سال قبل از این بالای هیروشیما و ناگاساکی از بمب اتم استفاده کرد که قدرت خود را در دنیا به نمایش گذاشت. بعد از آن شوروی نیز چندین تست اتمی انجام داد. مردم به این فکر هستند که شوروی بالای این کوه کدام تست اتمی انجام داده است. به همین خاطر از اثر مواد آن این 9 نفر مردند که حال هایپوترمیا گفته میخواهند این قضیه را بسته کنند. تیم تحقیقاتی از هر زاویه این قضیه را بررسی میکرد. یک نظریه این بود که شاید برفکوچ آمده باشد و صدای این برفکوچ را شنیده اینها فرار کرده باشند، اما این نظریه را رد کردند، چون اگر این قسم می بود برفی که بالای خیمه قرار گرفته بود باید خیلی دوال می بود. دوم این که رهبر گروه ایگور یک کوهنورد و اسکیباز با تجربه بود. او در این قسم جای خیمه نمیزد که خطر برفکوچ باشد. بعد از این حادثه زیادتر از 100 کوهنوردی دیگر در اینجا صورت گرفت که هیچ اثری از برفکوچ دیده نشد. صرف در ماه‌های اپریل و می شرایط این کوه خیلی خطرناک می باشد، اما این 9 نفر در ماه فبروری به اینجا رسیده بودند که هیچ اثری از این شرایط نبود. این آخرین تصویر از کمره یک کوهنورد است که در آن شب گرفته شده است. قسم معلوم میشه که در این عکس یک روشنی است که در تاریکی کمره درست فوکس کرده نتوانست. طبق این تصویر نظریه های مختلف دیگر به وجود آمد. بعضی به این معتقد هستند که این تصویر کدام سفینه فضایی است. بعضی میگویند نخیر، این تصویر از چراغ خیمه است. یک چیز واضح است که اگر در این تصویر راکت، سفینه فضایی و یا شهاب سنگ باشد، در نزدیکی اینها برخورد نکرده است، چون اگر برخورد میکرد زمانی که اجساد پیدا شد آثار یک چیز دیگر نیز پیدا میشد. راز این عکس آخری را نیز در منظر عام نگفتند. پس سوال آخری ما نیز همان است که دلیل اصلی حادثه دیاتلوف پاس چی است؟ چرا خیمه را پاره کردند؟ چرا بدن بعضی آنها به شدت زخم داشت؟ چرا در این قدر هوای سرد اینقدر کالای کم پوشیده بودند؟ همه اینها که مردم با تجربه بودند. برای دانستن حقیقت ما به طرف خیمه می رویم که اولین حلقه زنجیر است. با تصویر 2 شب قبل از حادثه که ببینیم، یک لوله از داخل خیمه برآمده است که این لوله و منقل را رهبر گروه دیاتلوف خودش ساخته بود. در شب حادثه آنها از این منقل استفاده کرده بودند.
چون از داخل خیمه غذای پخته شده پیدا شده بود. فرض بر این است زمانی که این منقل را خاموش کرده باشند از زغال باقی مانده یکی دوباره شعله‌ور شده باشد. زمانی که خیمه پیدا شد این لوله در آن موجود نبود، یعنی اگر آتش روشن شده باشد دود آن عوض این که به بیرون برود در داخل جمع شده می رفت که به همین سبب کوهنوردان در داخل بودند. نفس آنها تنگی پیدا کرد. همین یک نظریه کم معقولتر به نظر می آید که دود در داخل خیمه خیلی زیاد شده بود. آنها خیمه را پاره کردند تا دود برآید. برای اثبات این نظریه ثبوت نیز موجود است. بالای جسم کوهنوردان و کالای آنها آثار سوختگی دیده می شود و حتی از دهن بعضی ها خون نیز برآمده بود. یکی از دلایل این که همراه سرفه خون می باشد همین تنفس دود فیلتر نشده است. بعد از برآمدن از خیمه آهسته به جستجوی پناهگاه حرکت کردند. بعضی آنها کالای گرم، بوت و دستکش نیز پوشیده بودند. آنها یک موقعیت را در جنگل نشانی کرده بودند و زمانی که آنجا رسیدند آتش روشن کردند که آثار آن را در نزدیکی درخت دیودار پیدا کردند. 4 کوهنورد که کالای زیاد پوشیده بودند در جستجوی چوب به داخل جنگل پیش رفتند که در آنجا یک برفکوچ کوچک بالای آنها آمد و بر اثر ضربات شدید سنگ‌ها و صخره‌ها بالای سر و بدن آنها و شکسته شدن آنها خونریزی داخلی نیز پیدا کردند. جسد 2 کوهنورد که کالای کم پوشیده بودند پیش درخت دیودار موجود بود. باقی 3 نفر دیگر آشفته شده دوباره به طرف خیمه حرکت کردند که در همان جا یخ زدهشان و همچنان 2 نفر که پیش آتش نشسته بودند آنها نیز بر اثر خنک زیاد مردند. درباره رادیواکتیو باید گفت که هر چیزی یک کمی رادیواکتیو می باشد، اما این کالاها خیلی زیاد رادیواکتیو بودند. یکی از اعضای این گروه الکساندر کولیواتوف قبلا در یک مرکز تحقیقاتی هسته‌ای کار میکرد و یوری کریوانوشینکوف در یک مرکز تحقیقات هسته‌ای مخفی شوروی کار میکرد. کالای دریافت شده رادیواکتیو دار از همین 2 نفر بود که از کالای مابقی اعضای گروه رادیواکتیو نرمال به دست آمد. او کوهنوردهایی که اعضای بدنشان گم شده بود امکان دارد که بعد از وقوع این حادثه کدام جانور جنگلی بالایشان حمله کرده باشد. از این حادثه 65 سال گذشت که از بین 10 نفر کوهنورد فقط یوری یودین زنده مانده بود که به خاطر وضع وخیمش به سفر ادامه نداد. او به صورت طبیعی با عمر 76 سالگی در 27 اپریل سال 2013 از دنیا رفت. امیدوار هستیم که این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد. پس لطفاً با سابسکرایب کردن از ما حمایت کنید.